سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. ما امروز اومدیم به سمت بازار تهران و میخوایم بریم به یکی از معروفترین و قدیمی ترین جای تهران به نام کوچه مروی. یک کوچه خیلی خاطر انگیز که مطمئنم بسیار از تهرانی‌ها حداقل یک بار اینجا اومدن. اینجا پر از مغازه‌های شکلات فروشی و قهوه فروشیه و میتونم بگم که کلاً میتونید این اجناس رو با کمترین قیمت موجود در تهران بگیرید. به عنوان مثال این شکلات مترو نوشته 3 عدد 25,000 تومان، یک عدد 10,000 تومان. اسنیکرز هر عدد 15 تومان. اینم نمونه از این مغازه. شما عطر و اتکلون هم میتونید تو این کوچه پیدا کنید. اینطور نیست که فقط حالا مواد غذایی داشته باشه، لوازم بهداشتی آرایشی هم کامل اینجا هست. هر روز بهشون نگه اینا رو حراج کنید بره. اگه بخوام راجع به قدمت این کوچه بهتون بگم، در گذشته خیلی از مهاجران عرب تو این کوچه تجارت میکردن و همونطور که بهتون گفتم شما میتونید انواع خوراکی‌های خارجی رو که تو نقاط دیگه شهر تهران پیدا نمیشه رو به راحتی اینجا پیدا کنید. حالا اینجا تیشرت آستین کوتاه همونجا که میبینید 12 تومن، 120 تومنه. تیشرت آستین بلندم 140 تومن. میگم تعجب کردم یه لحظه. اینم تیشرت های فکر میکنم جنس معمولی باید داشته باشه. من نگاه میکنم بیشتر مغازه ها رو، کاملا دارم مواد خوراکی خارجی رو میبینم، یعنی اصلا ساخت ایران نداره.
و واقعا میتونم بگم بهشت اون کسایی که شکلات و کاکائو و قهوه و مواد خوراکی برند میخوان، اینجا میتونن واقعا بیان و کلی خرید کنن. اینجا هم که بازارچه مرویه که فکر میکنم بیشتر مغازهاش بسته است. شما برای رسیدن به اینجا میتونید هم مترو استفاده کنید چون داخل تر ترافیکه و خب با ماشین شخصی اگه بخواید بیاین 100% به مشکل میخورین. حالا یا باید مجوز داشته باشین یا اگرم مجوز هم داشته باشین بیاین اصلا جای پارک خوبی هم گیر نمیاد براتون. به خورده قیمت ها اینا رو نگاه کنیم. خب در ادامه حرفم همونطور که بهتون گفتم بهترین راه رسیدن به این پاساژ، این کوچه مروی، استفاده از متروه. شما میتونید وارد خط متروی تجریش کهریزک بشین و ایستگاه متروی 15 خرداد پیاده بشین و با حدود تقریبا 6-7 دقیقه وارد خیابان ناصر خسرو بشین و بعدش هم برسین به کوچه مروی. کلاً توریستای خارجی و گردشگران داخلی زیادی برای دیدن و خرید کردن به اینجا میان چون داخل محله خیلی قدیمی هستش و میتونم از اماکن دیدنی اطراف اینجا که اینجا هم آخر این کوچه است میتونم به کاخ گلستان بگم و به بازار تهران، به پاساژ رضا، به خود خیابان ناصر خسرو که خیلی جای قشنگیه برای دیدن اشاره کنم که من قبلا هم از بازار تهران و پاساژ رضا یه ویدئویی رو در کانال گذاشتم که میتونید برید و ببینید. این هم بناهای قدیمیه که اینجا نوشته مسجد آقا محمود. خیلی ممنون که مثل همیشه ما رو حمایت میکنید. ممنون بابت لایک‌ها، بابت کامنت ها. برای ما کامنت کنید، برای ما بنویسید که کجاهای تهران رو دوست دارید یا کجاهای ایران رو دوست دارید ما بریم و براتون ویدیو بگیریم که حتما در اولین فرصت در صورتی که بتونیم اون ویدیوها رو برای شما تهیه میکنیم. خیلی ممنونم. امیدوارم که موفق باشین.